نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رحماء بینہم صدق اللہ العظیم. آقایان قدات، آقای رئیس جمہور، شوندگان عزیز، السلام علیکم. امروز دری بیت محترم موضوع مورد بحث احترام متقابل سیدنا صدیق اکبر و آل رسول رضی اللہ تعالی عنہم است. آقای رئیس جمہور، احترام متقابل سیدنا صدیق اکبر و آل رسول رضی اللہ تعالی عنہم است فقط یک موضوع نیست بلکہ در حقیقت اعتقاد اہل سنت است. طرفین با رسول اللہ رابطہ دارن کہ پیمبر رحمت اور روح محبت و احترام و ارادت و حب را بین آہا ایجاد کرد کہ صراط مستقیم و چراغ راہ بشریت تا روز قیامت است. آقای رئیس جمہور، آقای صدیق اکبر و آل رسول رضی اللہ تعالی عنہم مرکز آموزشی کہ ہر دورہ بارگاہ مصطفیٰ است. ارے وقار بالا بین آہا عشق بود، صمیمیت بود، احترام متقابل وجود داشت کہ صحنی حتی در حضور شیر خدا و حسن حسین دیدہ شد. وقت از حضرت علی تشیع جنازہ ام الحسنین سیدہ پاک خواستہ شد. حضرت علی فرمان پیمبر علیہ السلام بیان فرمود کہ ہیچ کس نمی تواند امت را کہ ابوبکر درا حضور دارد رہبرے کنند. ارے این احترام قلبی بود، این اشتیاق ہم دیگر را در اوج قرار دادن بود. آقای رئیس جمہور، این مثال عالی احترام متقابل بود کہ تاجدار صداقت و مہربانی بخانواد رسول را بیشتر از خویش رندان ترجیح میداد. آقای رئیس جمہور، این مثال عالی احترام متقابل بود کہ چشم چراغ خانواد صدیقی و لخت جگر حضرت ام فروہ بنت قاسم بن محمد بن ابوبکر صدیق بانور چشم خاندان ہاشمی حضرت محمد بن علی بن حسین ازدواج کر. ارے این احترام قلبی بود. اوردن روایت سیدنا امام حسین و گفتن بعدت انبیاء و رسولان خورشید بر ہیچ کس بہتر صدیق طلوع نبود. احترام بود بھلے وقار بالا احترام متقابل بود. امام زین العابدین بدریان صدیق اکبر را بتحقیر بے رو کردن و گفتن خدا نبود کن شمارا این روشن دلیل برای احترام متقابل است. امام باقر علیہ الرحمہ گفت بھلے صدیقان بھلے صدیقان بھلے صدیقان، این روشن دلیل برای احترام متقابل است. آقایان قدات، آقای رئیس جمہور، من می خواہم کہ این سلسلہ گفتگو را در این مورد پایا دہم کہ محققین یہود سٹیت بسنت پائے غیر متعارف تفرق براگندگی ایجاد کرد ورنہ این مرد مقدس ہستن کے احترام متقابل، ربط متقابل، عشق متقابل بین آہا عقید اجماعیہ اچہار دا قرنست. من بئی شعر از اختتام می کنم چنا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا ہاں گفت اصحاب کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی. آقای رئیس جمہور و آقائن قدات، این روشن دلیل برائے احترام متقابل است و این نمونہ احترام متقابل بود اچہار دا قرنست. من بئی شعر از اختتام کنم چنا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا ہاں گفت اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی، وما علیہ الا البلاغ المبین.